میدونید بدبخت‌ترین بچه‌های دنیا کیا هستن؟ اونایی که پدر و مادرهاشون اونا رو تو ناز و نعمت بزرگ کردن و شعارشون هم اینه: ما خودمون سختی زیاد کشیدیم، بچه‌هامون سختی نکشن. پدر و مادر عزیز، اگه این کار رو انجام دادی 2 تا خیانت بزرگ به بچت کردی و بچت گرفتار 2 تا اشکال اساسی و بزرگ می شود. 1، این بچه در مقابل کوچکترین ناملایمات زندگی زودرنج و حساس میشه و حتی زندگی ها رو زود پایان میده، زود طلاق میگیره. 2، این بچه ها به شدت ناسپاس میشن. شما اگر بهترین امکانات دنیا رو هم برای اینا فراهم کنید، بازم طلبکارن از شما. لطفاً یه تجدید نظر تو رفتارمون داشته باشیم. من از با عشقت تو برباد رفت، آن آبروی مختصر